بسم الله الرحمن الرحیم. ما یک سلسله دروس را درباره مهدویت شروع کردیم که باید هر چی در این زمان بیتنی کدی امام خو کدی حقایق و رابطه برقرار کنی و برای برقرار کدوی رابطه امام سلام الله علیه ضروریه که ما معرفت از امام را حاصل کنی. علاوه از که ظهور را باید بفهمی، علامات امام زمان را بفهمی، بعد از ظهور چی حالات رونمامش را بفهمی، شجره نسب امام زمان را بفهمی، لیکن مهمترین چیزیه که صفات امام زمان را ما باید بفهمی و صفات امام زمان یا معرفت امام زمان علیه السلام را ایتر ما مفهمی که امام علی علیه السلام روایات سه را برای معرفت امام بیان کرده. یک شی از رای سمع است، یعنی از رای گوش. یعنی روایاتی که هم درباره صفات امام زمان، درباره معرفت ما روایات باید بررسی کنی، آرتیکلز را باید بخوانی، کتابایی که هم در این زمان لیکایی شده از طرف علما باید بخوانی. یک را. دویم رایی که بسیار ضروریه او درباره معرفت امام رای عقل است، برهان عقلی. وجود امام را باید ثابت کنی و که امام وجود چی در دنیا لازمی است باید بخوانی دیگه. مطالب عقلی. سوم چیزی که بسیار ضروریه که ما باید توجه بدیم او رای شهود است. راه شهود یعنی راه عقل، رای تقوا. یکی از راههای شهود که بسیار مهم است او تقوا هست که د انسان در شهود را انسان را میرسندنه و انسان میتونه از این راه معرفت امام را حاصل کنه و گاد گیفتیت مثلا خدا یک چیزهایی میده شیره. انسان پرهیزگار باید باشه، انسان از گناه دوری کنه، انسان واجبات را باید انجام بده. اگر انسان واجبات را انجام داد، اگر انسان محرمات را انکارهای خود حرام را ترک کرد، خداوند متعال از قلبی از یک حکمت های جاری مونه و نسبت به امام زمان علیه السلام بعضی چیزها را متوجه میشه. لذا این سه راه بسیار مهم است. یک رایشی روایات است، یک رایشی عقل است، یک رایشی تقوای الهی است. آیت الله جوادی عملی بزرگوار میگه امی قصد که مو شما نسبت به احکام خدا که واجبات را گفته و انجام بدی، محرمات کارهای حرام را ترک کنی، بسیاری از مشکلاتی از ما حل میشه و خداوند متعال راههایی را بر انسان واضح مونه که انسان معرفت اهل بیت را یا معرفت امام وقت خوره هر زمانه میتره حاصل میتنه. لذا امیدوارم که ما حداقل امی کارهای حرام را ترک کنی و واجبات پروردگار عالم را انجام بدی که تاکه در معرفت امام برسی و از مرگ جاهلیت محفوظ بمونی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.